بعد که قالب بندی دیوار بارشات تموم شد، میرسیم به لوله گذاری افقی و عمودی که این لوله گذاری ها باعث میشه تمام این قالب ها تو یک خط نسبت به همدیگه کلا مهار بشن و محکم بشن. از ابتدای دیوار لوله شروع میشه تا انتهای دیوار و توسط این قلاب ها یا چنگک ها که میبینید کامل به قالب های دیوار و ستون مهار میشن. قلابی که میبینید توسط همین پیچی که داره کامل صفر میشه و لوله رو فشار میده به سمت قالب و کامل میچسبونتش. این قلاب هم نوع کوتاهه که برای تک لوله هست. اگه دو تا لوله رو هم دیگه قرار بگیرن از قلاب‌های بلند استفاده کنن. لوله دوم دقت کنید کجا بسته میشه. اون درز وسط قالب اول و قالب دوم که رو همدیگه رو سوار شدن، میبینید
یه لوله پایین اون درزه وصل میشه، یه لوله بالای این درزه وصل میشه و اینجوری سر بالای قالب پایین و سر پایین قالب بالای رو کامل مهار میکنه. الان اون درز قالب اول و دوم نگاه کنید، 2 تا لوله بسته شد، یه لوله بالای اون درزه، یه لوله پایین اون درزه. چون جایی که قالب ها شکم میکنن دقیقا همین درز ها هستن. لوله ها باید از اول دیوار تا آخر دیوار باشن. حالا اگه لوله کوتاهه باید اون انتهاش رو یه تیکه لوله دیگه نصب کنی که در واقع اینا رو هم دیگه سوار شن، اوورلپ بشن و کل قالب ها رو در بر بگیره. این 2 تا لوله‌ای که می‌بینید بین 2 تا درز هستن، یعنی درز وسط قالب یکی بالا نصب میشه، یکی پایینش نصب میشه. چون لوله هم کوتاه بوده اون تیکه آخرش یه لوله کوچیک‌تر یا 1.5 متری، 2 متری یا 3 متری اونجا نصب میشه تا بتونه کل طول دیوار بارشی رو مهار کنه. این تکیه هست که اینجا اوورلپ شده در واقع لوله رو هم دیگه. حتی اون یک ذره‌ای که اون انتها باقی مونده هم مهمه، چون همونجا یعنی کنار همون کنجه شکم میکنه. پس اگه به عنوان ناظر یا مجری هستین این موضوع رو مد نظرتون باشه که لوله حتما بین درزه قرار میگیرن و از ابتدای دیوار تا انتهای دیوار کامل باید مهار بشه. اینم دیوار بارشی بعدی که به همون صورت توسط لوله‌های افقی کامل مهار شده. بستن سیم جای اون گیره کاملا اشتباهه و حتما باید گیره بدن بسته بشه. اینجا دیگه چون طول لوله به اندازه طول دیوار بوده دیگه نیاز به اون یه تکیه اوورلپ نبوده. از لوله‌ای استفاده شده که از ابتدا تا انتهای دیوار کامل پوشش داده. این ستون ها هم باید کامل مهار بشن.